این سبهای سرخ خوبانی مسئول مهنت نیوزمد چامادов ساکنی ناحیه‌ای به نام شمسدین شاهین میباشند. اما که نیوزمد کسبش دکتری است. با درد هزاران نفر در بندان درمان بخشیده است. بعد به سن نفقه رسیدن در برابر ادامه فعالیت مهنتی به شغل باغکاری شروع کرد. در دهه تودنی دهات شوراباد در این موضع باغ بنیاد کرد. این سال درختان شینانیده او 4 ساله شده به حاصل آمدند. این گونه سبهای خوبانی از لحاظ اکولوژی تازه را پرورش نموده مقصد دارد که حاصل آن را برای کودکان یتیم به مکتبینترنتҳо برده سپورد. وقتی که جناب عالی اینقدر خوب زحمت و تلاش ها میکشه برای یتیما، برای چی ما نکنیم؟ همه همین هدایت های جناب عالی را به نظر گرفتم. ما هم گفتیم ما همچون طبیب یک باغ بنیاد کنیم که آینده از همین چیز ما باند برای یتیما. همین محصولاتی که هسته ما اکو همین به یتیم خانه ها میروه. تا وقتی که ما هستیم ما خرم برده میسپارم. وقتی که ما هم که نباشیم فرزندا را نصیحت میکنیم که همین محصولات را برده در همین یتیم خانه ها بسپارین. این باغ فقط برای یتیما است. دیگه یگان کسی دیگه اینجا حق ندارد که مثال در همینجا میکنه. این فقط حق هموای. اگر از ما با سعی کوشش کردیم که خب همین سوایی که مثال پیشتر می افتن به زمین و وای میشوند امیها را کشته کنیم، قاق کنیم برای زمستانی همو، برای کمپات کردن، برای خیلی چیز کردن با به همون یتیم خانه برده بسپاریم. این باغ که این انسان نجیب در این موضع سنگزار بنیاد نمود امروز با چنین نوعهای گوناگون سیب و صدها درختان دیگری میوه دهنده دقت بیننده را به خود جلب مینماید. با وجود مشکلی ها مهنت صافدلانه و زحمت های یک چند ساله امروز به ثمر آمدند میگوید نیوزمد. اول همین را ما با مقدار یک هکتار اول کارتوشکا کردیم. کارتوشکای همین یک 20-25 تن شد. همین را ما برده در بازار فروخته. سومی همین را برای زدن راه، برای کشیدن برق، برای آب کشیدن صرف کردیم. از 3 کیلومتر آب به همین زمین آورده. 3 کیلومتر دیگه ما راه زدیم. نیوزمد چامادov در قطار باغکاری در این قسمی زمین‌های هموار تپه مشغول زراعتکاری است. هر یک وجب زمین را عاقلانه استفاده کرده است. در قطعه‌ها سبزیجات‌های گوناگون کشت نموده است. از حاصل این زراعت‌ها درآمد خوب به دست آورده در تامین بازار استعمالی ناحیه با محصولات‌های از جهت اکولوژی تازه سهم مناسب دارد. موافق مثال سپارش دستورهای جناب عالی خب از گروه سرخ وحدت ملی محترم امام علی رحمان صرفه‌کارانه و درست استفاده کنیم زمین. ما زمین‌های هموار را برای زراعت کردن استفاده می‌بریم. تل تپه‌ها رو خب هم چند قدری که زحمت طلب هم که باشن زحمت کشیده همین را ما باغ میکنیم. این انسان قوی اراده و ساکنان ناحیه به نام شمسدین شاهین این موفقیت خود در سمت باغکاری از استفاده ثمرناک زمین میبینند. برای عملی نمودن قرار حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت وسیع نمودن میدان باغ‌های نو تدبیرهای سری وقتی را عملی میسازند. مردم سالهای موضوع دور میگفتند که در ناحیه شوراباد تاریخاً تیرای امروز شمسدین شاهین مثلا در موضع تیرای باغ نمی شود، درخت نمی شود. لیکن این گفته های مردم نمیدونم اساسش چی بود. اینه که امروز اثبات شده است که همون یک گپ هوا گپی بی منطق بی مضمون بوده است. امروز در تمام تل و تپه های همین قسمتی تیرای ناحیه شمسدین شاهین مردم باغ بنیاد کرده است. اون معنی تمام میوه‌ای که در اون دندان میروید با جز آن میوه هایی که گرمی دوستند، انگور و انجیر و انار اونها در این موضع با صفت بلند میروید. نیوزمد چامادov در پیش نقشه‌های کلان دارد و مقصد دارد که برای وسیع نمودن میدان باغ و محافظت درختان از حیوانات وحشی اطراف باغ را دیوار گرفته نیالها را در شرایط باز هم بهتر نگاهبین نماید. شوراباد را مکانی سیب‌های سرخ مینامند. بوی و لذتی آن باشد تصویر ناپذیر است. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه به نام شمسدین شاهین برای برنامه اطلاعاتی نوید.